بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه پناهگاه مسلمان در خدمت شما هستم. برنامه امروز در مورد دعای تسلیت گفتن، یعنی وقتی که یکی از این دنیا میره و ما میریم نزد بازماندگان اون میت و خانواده اون میت برای تسلیت اونها، برای آرامش خاطر اونها به زیارت اونها میریم، به دیدار اونها میریم که از اون غم و غصه اونها کاسته بشه، از اون ناراحتیشون کاسته بشه. وقتی که ما میریم و نزد اونها چگونه باید عمل کنیم و چه بگیم؟ پس دعای تسلیت گفتن اینه که وقتی که ما میریم و به نزد خانواده میت میگیم ان لله ما اخذ و له ما اعطى و كل شيء عنده باجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. این دعایی است که از رسول الله صلی الله علیه و آله وارد شده و وقتی که نزد کسی که عزیزی رو از دست میداد میرفتن این گونه عمل میکردن رسول الله صلی الله علیه و آله و به اونها این گونه تسلیت میگفتن ان لله ما اخذ و له ما اعطى. ان لله ما اخذ و له ما اعطى و كل شيء عنده باجل مسمى و كل شيء عنده باجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. یعنی همانا اون چی را که خداوند گرفت از آن خودش بود و اون چه که را داده است نیز مال خود او می باشد. مسلما هر چیز میعاد معینی داره، یعنی وقت معینی دارد، لذا باید صبر کنی و امید به ثواب داشته باشی. چقدر زیباست. پیامبر صلی الله علیه و آله می‌فرماید که ان لله ما اخذ و له ما اعطى و كل شيء عنده بعجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. دو تا کلمه است، فلتصبر ولتحتسب. اول مقدمش اینه که اون چی که خداوند گرفت متعلق به خود خداونده. خداوند فرزندی به ما عطا کرده، این از جانب خود خدا بوده، لطفی کرده به ما، چیزی داده، امانتی داده. پس ان لله ما اخذ و له ما اعطى، یعنی اون چی که خداوند گرفت از آن خودش بوده و اون چی که دادن مال خودش بوده. انا لله و انا الیه راجعون. همه ما از آن خدا هستیم و به سوی خداوند برمیگردیم. و كل شيء عنده باجل مسمى، یعنی مسلما هر چیز میعاد معینی داره، وقت معینی داره. یعنی ما نیومدیم تو این دنیا که یعنی مادام العمر تو این دنیا باشیم، نه، این دنیا وقت معینی داره. هر کسی اندازه مشخصی داره که در این دنیا زندگی بکنه، حالا یکی بیشتر یکی کمتر، و اون چی که خداوند مقدر کرده برای هر انسان در این دنیا اتفاق میفته که آقا این شخص 50 سال، 100 سال، 80 سال، 70 سال، 20 سال، 10 سال، 3 سال، 1 سال، 1 ماه، 6 ماه، همه اجل معینی دارند، وقت معینی دارند. پس انسان نباید به این دنیا دلش خوش باشه که نه این دنیا خلاص به دنیا اومده، باید مادام رو در این دنیا باشه. بس این دنیا محل اختبار و امتحان است و همه ما یک وقت معینی داریم. مثل فرزندی که به مدرسه میره، بعضیا ابتدایی میخونند ول میشه، بعضیا تا راهنمایی میخونند ول میشه، بعضیا تا دبیرستان میخونند، بعضیا تا لیسانس، بعضیا فوق لیسانس، بعضیا دکترا، بالاتر. هر کسی به اندازه خودش. عمر انسان هم همین گونه است، مانند مدرسه است که هر کسی به اندازه مشخصی میره درس میخونه و بعدش حالا یا ادامه میده یا ول میشه. عمر انسان هم همین گونه است. بعضیا
ممکنه در حد ابتدایی زندگی بکنه، بعضیا در حد راهنمایی، بعضیا در حد دبیرستان یا لیسانس یا فوق لیسانس. پس انسان ها مختلف هستن، اعمارشون مختلفه. پس رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمودن که شما هر کس در این دنیا وقت معینی داره، پس مسلما هر چیزی میعاد معینی داره. فلتصبر ولتحتسب، پس باید صبر کنی و امید ثواب داشته باشی. پس خودت رو ناراحت نکن، چون این دنیا دار اختبار و ابتلا و امتحان است و همه ما باید این امتحان رو پشت سر بذاریم. پس دقت کنید، خیال نکنید که این دنیا ماندگار هست. اگر ماندگار بود که رسول الله صلی الله علیه وسلم از این دنیا نمی رفتند. پس ما به یاد خود باید بیاریم که رسول الله که اشرف مخلوقات بود از این دنیا رفتن، ما هم باید بریم دیگه. ولی عمر هر کس نمیدونه، دست خداونده که چقدر به شما عمر داده. پس مادامی که در این دنیا هستید، از این عمری که خداوند به شما داده نهایت استفاده رو بکنید در طاعت و بندگی و اخلاص و اخلاق و رفتار خوب با مردمان. سعی کنید رفتارتون، اخلاقتون، اعمالتون در این دنیا خوب باشه. با همه به خوبی رفتار کنید، چون این دنیا میگذرد. فقط تنها چیزی که از انسان باقی میماند نام خوبی است که از او بر جای میماند. و سعدی رحمت الله علیه بسیار زیبا میفرماید، میگه سعدیا مرد نیکونام نمیرد هرگز، مرده آن است که نامش به نیکویی نبرند. انسانی که در این دنیا اسم و آوازه خوبی داشته باشه، انسان نیکوکاری باشه، انسان خوبی باشه، هرگز نمیمیرد، همیشه در دل مردمان باقی میماند. ولی کسی که بدکار باشه، خلافکار باشه، اخلاق خوبی نداشته باشه و مردم از او به نیکی یاد نکنند، این اگر زنده هم که باشه مرده است. پس دقت کنید، همیشه نام خوبی از خود به جای بذارید در این دنیا. همه ما میدونیم که این همه سال یا از زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم تا به الان 1400 و چیزی سال، 400 و اندی سال گذشته، ولی ما میبینیم که افراد نیکوکار، افراد خوب همیشه اسمهایشان بر لب مردمان هست و همه بر اونها رحمت و درود میفرستند. ولی انسانهای بدکار، انسانهای خلافکار، هرگاه اسم اونها میاد مردم به بدی از اونها یاد میکنند یا بر اونها نفرین میکنند و لعن میکنند. پس گذاشتن اسم خوب بعد از خود و سیرت خوب، این بهترین پاداشی است که انسان و بهترین چیزی است که انسان میتونه به دست بیاره و از خودش بر جای بذاره. پس سعی کنید در این دنیا به خوبی زندگی کنید و نیک و نام نیکی از خود به جای بذارید. پس این دعا رو یک بار دیگر میخونم. وقتی که دست بازماندگان میت رو میگیری، میگی ان لله ما اخذ و له ما اعطى و کل شیء عنده باجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. این یک نوع دعاست. دعای دیگری هست که ما وقتی که رفتیم نزد بازماندگان میت میگیم اعظم الله اجرک و احسن عزاءک و غفر لمیتک. دقت کنید چقدر زیباست. اعظم الله اجرک و احسن عزاءک و غفر لمیتک، یعنی الله
اجرت را بزرگ گرداند و عزایت را نیکو کند و میتت را بیامرزد. دقت کنید چقدر زیباست. اعظم الله اجرک و احسن عزاءک و غفر لمیتک. چقدر زیباست. یعنی خدا اجرت رو بزرگ بگرداند و عزایت رو نیکو کند و میتت رو بیامرزد. بهترین دعا. پس به جای این که ما حالا بریم اونجا به سر صورت خود بزنیم، خصوصا زنان باید دقت کنن در مجالس عزا هرگز گریه و زاری نکنن، به سر صورت خودشون نزنن، خصوصا بازماندگان میت، حالا پدر یا مادر یا خواهر یا خاله یا عمه، اینها که نزدیکان میت هستند. اگر میت جوانی باشد، حالا پدر و مادرش، خواهرانش، عمه هاش و خاله هاش، اینها دقت کنن که زجه نزنن، آهوزاری نکنن، به سر و صورت خودشون نزنن، حرفای بی ربط نزنن. در خیلی موارد است که انسان ناخودآگاه از روی ناراحتی و فشار زیادی که به انسان میاد ممکنه حرفای بی ربط، حرفای کفرآمیز بزنه. دقت کنید این حرفا رو، یعنی باید انسان خودش رو کنترل کنه و از گفتن چنین الفاظ نادرستی خودداری بکنه. از خداوند طلب بکنه که بهش صبر بده، بهش بردباری بده. این صبر و این بردباری بسیار مهمه برای میت، برای روح میت. برای میت دعا بکنیم. اون چی که از دست ما برمیاد دعا کردن هست و گریه و زاری باعث ناراحتی روح میت میشه. اون چی که باعث خوشحالی میت میشه اینه که ما براش دعای خیر بکنیم. پس وقتی که ما نزد بازماندگان میت میریم میگیم اعظم الله اجرک و احسن عزاءک و غفر لمیتک. این بهترین دعاست یا بهترین تسلیتی است که ما میتونیم به بازماندگان میت بگیم. حالا اگر اون دعای اول بلد نبودی یا نتونستی بگی، میگی اعظم الله اجرک و احسن عزاءک و غفر لمیتک. یکی دیگر از اموری که حالا دعای میتینا گذاشتیم یا تسلیت گفتن گذاشتیم، حالا دعا کردن هنگام نهاندن یا گذاشتن میت در قبر. وقتی که ما میخوایم میت رو دفن بکنیم و در قبر بگذاریم چه دعایی بکنیم؟ یا گفتید اسلام چقدر زیباست، هیچ چیزی رو رها نکرده، تمام امورات و تمام ریز و درشت زندگی رو ذکر کرده که ما چه بکنیم، چه دعایی بگیم و چه کار بکنیم. هیچ دینی این گونه نیست. دین اسلام تمام مراحل زندگی، تمام مراحل، یعنی چه در خانه، چه در خارج از خانه، چه در رفتار با مردم، چه در رفتار بین خود و خانواده، نحوه پوشیدن لباس، نحوه خوردن غذا، نحوه رفتن در به حساب دستشویی و بیرون آمدن و چگونه شانه کردن سر و چگونه پوشیدن کفش و لباس و در آوردن لباس، همه چیز رو ذکر کرده اسلام. در تمام امور اسلام راهنمایی کرده به امتش. پیامبر صلی الله علیه و آله راهنمایی کرده. حالا نحوه دفن کردن میت و چی کار باید بکنه و چگونه دفن بکنه و چگونه دعا بکنن براش. وقتی که میت رو غسل دادن و کفن کردن، حالا میخوان دفنش بکنند،
میگن بسم الله و علی سنت رسول الله. بسم الله و علی سنت رسول الله. اول میگیم به نام الله و طبق سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم میت رو در قبر میگذارن. این نحوه گذاشتن میت در قبر هست. میگیم بسم الله و علی سنت رسول الله، به نام الله و طبق سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم میت رو در قبر میگذارن. خب حالا دعای بعد از دفن میت، حالا این وقتی دفن کردن اینو میگیم، دعا میکنیم و میت رو در قبر میگذاریم. حالا بعد از این که میت دفن شد و خاک رو شیخته شد، این دعا را میکنیم اللهم اغفر له اللهم ثبته. دقت کنید، اللهم اغفر له اللهم ثبته، بار الها او را بیامرز و او را در پاسخ به سوالات منکر و نکیر ثابت بگردان. این خیلی مهمه. اللهم اغفر له اللهم ثبته. بار الها او را بیامرز و در پاسخ به سوالات منکر و نکیر ثابت قدم نگهش دار. چون وقتی که در روایات ما داریم که وقتی میت دفن میشه، به مجردی که دفن شد منکر و نکیر میان و از او سوال میکنند، اون سوالات معروف که پروردگارت کیست، کتاب چیه، پیامبرت چیست. اینها سوالاتی که از انسان میشه. و در روایت ما داریم که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که استغفروا لاخیکم، برای برادرتون یا خواهر مسلمانتون دعا بکنید، طلب استغفار بکنید، طلب آمرزش بکنید و دعا کنید. و سلوا له التثبیت فانه الان یسأل، براش دعا کنید تا خداوند او رو ثابت و استوار نگه دارد، زیرا اکنون از او سوال می شود. همون منکر و نکیر از او سوال می کنند. پس ما وقتی که میت رو دفن کردیم و در قبر گذاشتیم، اینجا دیگه برای میت دعا می کنیم و طلب آمرزش می کنیم و طلب ثابت قدمی براش میکنیم که ثابت قدم خدا نگهش داره تا بتونه جواب منکر و نکیر رو بده. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که با دست پر از این دنیا بریم و در قبر بتوانیم جواب منکر و نکیر رو بدیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.